گاهی وقتا زندگی ما تبدیل میشه به یه مسیر پیچیده که رابطه هامون رو هم با خودش میپیچه. رابطه‌ای که یه روز با عشق شروع شد، با لبخند، با امید، حالا پر شده از تردید و فاصله. امروز میخوام باهات حرف بزنم درباره ترمیم رابطه عاشقانه. این که چطور میشه دوباره ساخت، دوباره نزدیک شد و دوباره حس کرد که عشق هنوز زنده است. وقتی یه رابطه شروع میشه همه چیز زیباست. هیجان پیام ها، انتظار برای دیدار، صدای خنده ها، همه چی شبیه یک رویاست. ولی زمان که میگذره واقعیت وارد میشه. مشکلات شخصی، استرس های روزمره، تفاوت دیدگاه ها باعث میشن اون شور اولیه کمرنگ بشه. حالا دیگه تماس ها کوتاه‌تر شده، جواب ها دیرتر میاد و چیزی ته دل هر دو طرف زمزمه میکنه. نکنه دیگه مثل قبل نیستیم. گاهی این فاصله ها از چیزای خیلی کوچیک شروع میشن. یک بار فراموش میکنی پیام بدی، یه بار حرفی رو نمیزنی، یه بار احساساتتو قورت میدی و همین یه بارها جمع میشن و میشن دیواری بین تو و کسی که یه روزی همه دنیات بود. اما سوال اینه، آیا این دیوار قابل خراب شدنه؟ آیا میتونیم برگردیم؟ جواب من اینه، بله میشه، ولی نه با حرفای ساده، نه با یه ببخشید خالی. ترمیم رابطه یه سفری که هر دو باید تصمیم بگیرن توش باشن. یکی از بزرگترین اشتباهایی که تو رابطه میکنیم اینه که میخوایم طرف مقابلمون رو کنترل کنیم. میخوایم بدونیم کی آنلاینه، با کی حرف میزنه، چرا دیر جواب داد. ولی واقعیت اینه که اعتماد با کنترل ساخته نمیشه. برعکس، اعتماد زمانی شکل میگیره که به طرف مقابل فضا بدی و نشون بدی که بهش اطمینان داری. اون وقت خیلی وقتا خودش برمیگرده، خودش توضیح میده، خودش نشون میده که هنوز هست. بی‌اعتمادی مثل سم آروم آروم وارد رابطه میشه. اولش فقط یه شک کوچیکه، بعد کم کم تبدیل میشه به وسواس. هر حرکت، هر تأخیر، هر آنلاین شدن میتونه تبدیل بشه به بهونه‌ای برای دعوا. و جالب اینه که خیلی وقتا این شکا هیچ پایه‌ای ندارن، فقط از ترس از دست دادن. میدونی خیلی وقتا ما به جای اینکه حس واقعیمونو بگیم شروع میکنیم به متهم کردن. به جای اینکه بگیم دلم برات تنگ شده بود میگیم چرا جواب ندادی؟ با کی بودی؟ این دومی مثل پتک میکوبه روی رابطه، ولی اولی درو باز میکنه به یه گفتگوی واقعی. ترمیم رابطه یعنی همین، برگشتن به صداقت، به گفتن واقعیت دل، به اینکه به جای فریاد زدن حرف بزنیم، به اینکه به جای فرار بمونیم و بشنویم. یه راه خیلی مهم برای شروع ترمیم رابطه شنیدن فعاله. یعنی چی؟ یعنی وقتی طرفت داره حرف میزنه فقط منتظر نباش که نوبتت بشه تا جواب بدی. واقعا گوش کن، واقعا سعی کن بفهمی چی میگه، چی حس کرده، چی گذشته بهش. گاهی فقط همین شنیده شدن نصف راه ترمیمه. اما اینم بدون، ترمیم رابطه فقط وقتی جواب میده که هر دو بخوان. اگه یکی بخواد و یکی نه، اگه یکی تلاش کنه و یکی بی تفاوت باشه،
اون رابطه بیشتر از این که ترمیم بشه فرسوده میشه، چون تلاش یه طرفه آدمو خسته میکنه. اگه تصمیم گرفتین ترمیم کنید، باید هر دو برای این توافق آماده باشین که اشتباهاتی وجود داشته و باید روشون کار بشه، نه اینکه یکی همیشه متهم باشه و یکی همیشه قاضی. هر دو باید حاضر باشن که تغییر کنن، که یاد بگیرن، که بهتر شن. ترمیم رابطه یعنی ساختن دوباره پل اعتماد، و پل اعتماد با کارای کوچیک ساخته میشه. وقت گذاشتن، شنیدن، صداقت، احترام. هیچ پل عظیمی با یک حرکت ساخته نمیشه. قدم به قدم، روز به روز باید ساختش. یه مثال ساده. تصور کن گوشی طرفت دستشه و جواب نمیده. دو حالت داره، یا واقعا مشغوله یا داره بی تفاوتی نشون میده. تو به جای اینکه از روی عصبانیت پیام بدی که چرا جواب نمیدی، میتونی آروم بنویسی: فقط میخواستم بدونی دلم برات تنگ شده. همین جمله خیلی وقتا مثل آبیه روی آتیش، باعث میشه طرفت هم نرمتر برخورد کنه. هیچ رابطه‌ای کامل نیست. هیچ زوجی همیشه خوب نیستن. همه ما دعوا میکنیم، اختلاف داریم. گاهی حتی فکر میکنیم که این آخر خطه. ولی چیزی که رابطه رو قوی تر میکنه نبودن دعوا نیست. اون چیزیه که بعد از دعوا اتفاق میفته. آیا بلدی ببخشی؟ بلدی عذر بخوای؟ بلدی برگردی و بگی بیا درستش کنیم؟ گاهی بهترین کاری که میتونی بکنی اینه که از دل خودت شروع کنی. خودت بهتر شو. خودت یاد بگیر که چطور دوست داشته باشی بدون کنترل. چطور اعتماد کنی بدون وسواس. چطور حرف بزنی بدون تخریب. وقتی تو تغییر کنی، خیلی وقتا طرف مقابلت هم تغییر میکنه. و اگرم نشد، اگر تمام تلاش تو کردی و اون رابطه برنگشت، بدون که تو کم نذاشتی. تو خودتو شناختی، یاد گرفتی، رشد کردی و این بزرگترین پیروزیه. ترمیم رابطه فقط ترمیم یک رابطه نیست. ترمیم بخشی از وجود خودته که شکسته بوده. بخشی از دلت که میخواسته درست زندگی کنه، درست دوست بداره، درست ببخشه. پس اگه الان توی رابطه‌ای که داره میلرزه، اگه احساس میکنی فاصله ها زیاد شده، ولی هنوز یه نقطه امید توی دلت هست، بدون که میتونی شروع کنی. با یک پیام، با یک گفتگو، با یک جمله که بیا دوباره یادمون بیاد چرا عاشق هم شدیم، کافیه. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودی. اگه چیزی توی دلت داری که حس میکنی باید بهش رسیدگی کنی، امروز وقتشه. نه فردا، نه هفته بعد. همین امروز، همین حالا. با نور، با امید و با صدایی که از دل میاد. تا اپیزود بعدی، بدرود. و اگه از این اپیزود خوشت اومد، ممنون میشم که لایک کنی، ما رو سابسکرایب کنی و زنگوله هم فعال کنی که به محض اینکه اپیزود بعدی ساخته شد، تو سریعتر از همه باخبر بشی.